तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा شما میگفتین که صبا بعد از ازدواج حالش خوب میشه. پس چرا اینجوری رفتار میکنه آخه؟ ببینید، من به شما گفته بودم که صبا باید ازدواج کنه، اما نگفتم با کسی ازدواج کنه که همیشه مثل برادرش بوده و مثل خواهر و برادر کنار هم زندگی کردن. اون هنوز از یه مصیبت بیرون نیومده. اون وقت شما یه بلای دیگه سرش آوردین، برای همینه که بیشتر گیر افتاده. ببینید، شاهرخ همه بچگی صبا رو باهاش بوده. اون بیشتر از ما بهش نزدیکه. ولی من به جز شاهرخ به کسی دیگه اطمینان ندارم، چون مطمئنم که شاهرخ بیشتر از من حواسش به دخترم هست. آقای کریم، وضعیت دختر شما طوری نیست که تغییراتی که تو زندگی میان و زود قبول کنه. اونم یه تغییر اینطوری که باعث بشه شوکه بشه. بذارین براتون توضیح بدم. برای دختر شما راحت نیست که هیچ کسی رو به عنوان شوهرش قبول کنه. اصلاً آسون نیست. شاهرخ که دیگه براش مثل برادرشه. برای همینه که موضوع پیچیده تر شده. شما چی میخواین بگین؟ ببینید خانم کریم، یه مدت زمان میبره تا صبا شاهرخ رو به عنوان شوهرش قبول کنه. شاهرخ هم باید همه این زمان رو با صبر و تحمل زیادی بگذرونه. پس پیشنهاد شما چیه؟ به نظر من شاهرخ باید وقت زیادی رو با صبا بگذرونه تا بتونه حسش رو نسبت به این ازدواج تغییر بده و صبا هم این ازدواج رو قبول کنه. همه اینا بعد از ازدواج هم ممکنه؟ ببینید خانم کریم، دختر شما اصلاً نرمال نیست. تا وقتی هم که با شاهرخ احساس راحتی نکنه، من شدیداً پیشنهاد میدم این عروسی رو به تعویق بندازید. بله. آب میوه‌تون خانم. چرا همش زحمت میکشین؟ چه زحمتی خانم؟ این کارمه. بعدش هم آقا شاهرخ قوانین خیلی سختی دارن. چه قوانینی؟ شما تو روز غذا نمیخورید. برای همین آقا دستور دادن که توی روز 3-4 بار براتون آب میوه تازه بیارم. بعدش هم خانم، آقا شاهرخ خیلی خوبن. خیلی هم عصبانی نمیشن. ولی این دفعه تأکید کردن که تو این موضوع هیچ کوتاهی رو تحمل نمیکنن. اینکه چی خوردین و چقدر خوردین، آقا همش پشت تلفن گزارش میگیرن. خانم، لطفاً بخورین. الاناست که زنگ بزنن. ممنونم. ممنون پسرم، خیلی ممنون. میدونی تو فطرتاً دلسوز و مراقب هستی.
وقتی میبینمت یاد خوب شدن صبا میافتم. خدا حتما نتیجهشو بهت میده. حتما میده. شاهرخ، این چیه که میشنوم؟ تو داری برمیگردی؟ بله زندگی، یک کار فوری تو بهاولپور پیش اومده. خب حضورت اینجا هم خیلی لازمه. بهت که گفتم روانشناس میگه که تو و صبا حتما با هم یه زمانی رو باید بگذرونید. بعد تو داری میری؟ آخه بعد اینجا کی مراقب صبا باشه؟ ای بابا، مگه داره میره یه کشور دیگه؟ بازم میاد. بله من انشالله سعی میکنم زود برگردم. خیلی خوب. ولی ببین اونقدر سرگرم کارت نشی که یادت بره یکی اینجا منتظرته ها. پسرم شاهرخ، من لطف تو هیچ وقت فراموش نمی کنم. کریم، تو هم همش یه چیزی رو هی تکرار میکنی. مگه چی شده؟ صبا قرار زنش بشه. وظیفشه که مراقبش باشه، مگه نه شاهرخ؟ راست میگم مگه نه؟ اینجوریه درسته؟ که این دختر با این وضعیت سختش به دلم نشست. خودم هم نفهمیدم. اون چیزی که فکر میکردم دلسوزیه، دلسوزی نیست. اون عشقه. دوستش دارم مامان. دوستش دارم. شاهرخ، حواست کجاست پسرم؟ نه هیچی. فقط یاد یه چیزی افتادم. چی شده آخه؟ حالت که خوبه نه؟ بله من خوبم. میگم یه کاری کن، پاشو برو بگرد. هم خودت سر حال میشی، هم صبا خوشحال میشه. صبا؟ آره ببین، هرقدر صبا بیشتر باهات وقت بگذرونه زودتر تو رو به عنوان شوهرش قبول میکنه. اون وقت فقط بهم 5 دقیقه فرصت بده. الان میرم صبا رو میارمش ها. اینو بگی. تو کجا رفته بودی؟ میدونی چقدر ترسیده بودم. چرا؟ برای چی بترسی؟ رفتم اینو برات بگیرم. من نمیخورم. میدونی چیه؟ مردایی که اونجا همینطوری زل زدن بهم. کدوم مردا؟ اونهاش همونم هست. همینطوری بهم زل زدن. صبا همشون دارن کار میکنن، کسی نگات نمیکنه. نه دیگه، همشون حواسشون به منه. ولش کن، اینو بگیر. نه من نمیخورم. بریم بیا از اینجا بریم. کجا بریم الان اومدیم؟ نه لطفا بریم. تو خونه میخوریم. صبا. خیلی بده. نه بریم من میترسم. به چی فکر میکنی؟ هیچی. چرا دستمو گرفتی؟ چطور خوشت نمیاد؟ نه دستمو ول کن. صبا دستمو ول کن. داری منو کجا میبری؟ کجا داریم میریم؟ داریم میریم خونه صبا. نه داری منو یه جای دیگه میبری. برای چی ببرمت یه جای دیگه؟ صبا چی شده؟ صبا دستمو ول کن. صبا ماشینو نگه دار. باید برم خونه. صبا داری چی کار میکنی؟ صبا لطفا آروم باش. ماشینو نگه دار. صبا. این منو میدوسته. کمک. صبا لطفا. نگه دار. صبا خیلی داری اذیت میکنی. ماشینو نگه دار. صبا لطفا
لطفا سبا لطفا سبا دست ازم. داریم کجا میریم؟ برم کن. کجا داری میری؟ چرا موبایل رو نمیذاری کنار؟ دوباره داری گیم بازی میکنی؟ ولش کن دیگه، چایی تو بخور. هنوز نیومدن؟ نه نیومدن. خیلی دیر شده، معلوم نیست الان دوتاشون کجا موندن. خب خوبه دیگه خواهر، هرچی بیشتر با هم باشن زودتر میتونیم عروسیشون رو بگیریم ها. آقا یا شما منو برسونید یا مادر و پدرم رو بیارید، ولی من با این آدم اینجا نمیرم. عوضی دختره رو کجا میبردی؟ لطفا سعی کنید حرف منو درک با این کنید. قیافه به ظاهر با شخصیت یه همچین کارایی میکنی؟ آره؟ این دختر داییمه. ساکت شو. دختر داییمه، همه همینو میگن، مثل خودتن. وقتی که گیر میافتن اون وقت میگن فامیلمونه. آره با من درست حرف بزن. انگار اینجوری قبول نمیکنه، باید بندازمش آب خنک بخوره. زغال زدی چیا نگاه میکنی؟ یه جوری نگاه میکنه انگار خودش یه جا کمیسره. یه شب آب خنک بخوری همه این گندگویات تموم میشن، فهمیدی؟ شارخ تیموری، معاون کمیسر بهاولپور. ببخشید آقا. آقا الان میتونم برم؟ بله آقا. ممنونم. لطفا برم نکنید. داری کجا میری؟ بس کن سبا. اگه واسه مسخره بازی در بیاری میزنم تو گوشت. بشین تو ماشین. برو. کریم، به شاهرخ زنگ بزن بپرس ببین کجا رفته. خواهر تو طرف پسری و انقدر نگرانی؟ آره بعد ما که طرف دختریم با خیال راحت نشستیم اینجا. ساعتو ببین نفیسه. آخ شاهرخ هیچ وقت اونقدر بیخیال نبود. الان سبا باهاشه، نکنه اتفاقی افتاده باشه. سبا که حالش معلوم نیست، نمیدونیم یهو. خواهر تو چی میخوای بگی بهمون؟ دختر من دیوونه است که تو خیابون یه مشکلی برای شاهرخ درست کنه. آره شارخ داره زنگ میزنه. پسرم سبا دیشب برات دردسر درست کرد. من بابتش ازت عذرخواهی میکنم شاهرخ. نه دایی، چی کار میکنی؟ من شرمندم پسرم. وای کریم، الان این وقت این حرفا نیست که. راهشون طولانیه، تا برسن خونه شب شده. بذار برن. باشه کریم، ما رفتیم. خواهر تو چرا میری؟ اینجا بمون دیگه ها. اگه دوتایی برین باز دوباره خونه سوت و کور میشه. سبا هم خیلی دلتنگتون میشه. نفیسه، میخوام چند روزی با پسرم باشم. میگم نکنه یه وقت برای این میری که پسرت زن گرفته. آره ولی نگران نباش، این خونه بازم خونه یه برادرته، خونه یه فامیل زن پسرت هم هست. خداحافظ. خداحافظ. خداحافظ کریم، مراقب خودت باش. خداحافظ. کجا غیبت زده بود آخه کوثر؟ ای بابا، شوهرم منتقل شده بود بهاولپور. منم که بدون اون نمیتونستم بمونم. برای همین منم رفتم بهاولپور. اینقدر خدا کردم که باز لاهور منتقل شد. منم اومدم اینجا.
داماد منم بهاولپوره. اسمش شاهرخ تیموریه. شاهرخ تیموری؟ اون دامادته؟ تو میشناسی شاره؟ آره، چند روز پیش حال زنش یکم خراب شده بود. آورده بودش پیش من. زنش؟ تو که خودت خبر داری زنش بارداره. زنشو خیلی دوست داره. حال زنش خیلی خراب بود. اونم داشت حسابی اذیت میشد. شب تا صبح و بالای سرش نشسته بود. راستشو بخوای نفیسه، من به بخت زنش حسودیم شده بود. من نمیدونستم که اون داماد توه. دخترت خیلی خوش اقباله که یه شوهری مثل شاهرخ داره. تو داری چی میگی کوثر؟ دختر من تازه نامزد کرده، عروسی نکرده. به نظرم دچار سوء تفاهم شدی. یه شاهرخ تیموری دیگر رو فکر کردی داماد منه. داماد من آدم معمولی نیست که. معاون کمیسر اونجا شاهرخ تیموری. واقعا؟ ممکنه همینطور باشه. خانم جون تلفن داریم. تو یه لحظه بشین، من تلفن رو جواب بدم و میام. باشه. معاون کمیسر شاهرخ تیموری زنش آورده بود پیش من. زویا، اسمی برای بچه انتخاب کردی؟ هیوا، چرا اینطوری نگاه میکنی؟ مگه چقدر مونده؟ باید یه فکری برای اسم بکنیم دیگه. نه، اگه ازمیر بود شاید. اگر که ناراحت نشی، من یه اسم پیدا کردم. اگه دختر باشه سنبال، اگرم که پسر بود سمیر. چی شد؟ دوستشون نداشتی؟ خیلی قشنگه. پس خوبه. قطعی شد. اگه دختر بود سنبال شاهرخ، اگرم پسر بود سمیر شاهرخ. ازمیر. اسم شوهرم ازمیره. البته ازمیر، سنبال ازمیر و سمیر ازمیر. از وقتی که شماها رفتین سبا خیلی ساکت‌تر شده. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من به سبا میگم که حاضر شه بیاد پیشت. شماها برید بیرون دور بزنین. باشه؟ نه زنده‌ای. فکر نمی کنم مناسب باشه. ما همینجا تو خونه همو میبینیم. چرا پسرم؟ الان فرصت خیلی مناسبیه با هم دیگه بچرخین، بگردین، وقت بگذرونین ها. سبا تو جاهای عمومی اذیت میشه. آخرین بارم که رفته بودیم حالش بد شد. بهتره واسه این چیزا مجبورش نکنیم. الکی حالش بد میشه. تو اتاقشه؟
صبا، چه برای سر اتاق آوردی؟ چند بار بهت بگم عصبانیت تو سر وسایل خالی نکن. از دستم ناراحتی؟ کی اینو گفته؟ این جواب سوالم نیست. از دستم ناراحتی؟ من هیچ وقت نمیتونم از تو ناراحت بشم. واقعا هرچی که بشه منو ول نمی کنی؟ تو چت شده صبا؟ کسی چیزی بهت گفته؟ خب من بهت بیادبی کردم، ببخشید. من خیلی ترسیده بودم. اون روز نمیدونم چم شد، اصلا نفهمیدم. بعد که رفتی فکر کردم ناراحت شدی، هیچ وقتم بر نمیگردی، حتی منو ندیدی. بابا دختر دیوونه، من هیچ وقت نمیتونم ازت ناراحت باشم. پس قول بده، بهم قول بده که هیچ وقت تنهام نمیذاری، همیشه هم پیشم میمونی. من بهت قول میدم هیچ وقت تنهات نمیذارم برم، باشه؟ ممنونم. حالا اینا رو با من جمع کن. لطفاً دوباره از این رفتارا نکن. قول. باشه، آفرین. بلندم کن. بفرما، امروز خودم برات قهوه درست کردم و آوردم. ممنون. چی شده نفیسه؟ امروز خنده از لبات نمیره. خبر داری امروز شاهرخ اومده بود صبا رو ببینه؟ چه فایده؟ بعد نامزدی صبا با شاهرخ هم یه طور دیگه شده. ولی صبا یه طوری با شاهرخ رفتار کرد که انگار قبلا چیزی نشده. باورت نمیشه نه؟ من خودم دیدم داره با شاهرخ میخنده. یعنی اینکه نفیسه، یعنی اینکه آره کریم، معنیش اینه که داره دوباره نرمال میشه، دخترمون داره خوب میشه. شاید شاهرخ رو هم به عنوان همسرش قبول کنه. ای خدا شکرت. همه اینا به خاطر شاهرخه. خدا بهش خیر بده. قهوه خیلی بیشتر چسبید. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن.
من میدونم که تو از این ازدواج خوشحال نیستی، اما پسرم میتونی سعی کنی که خوشحال باشی. مامان این ازدواج نیست که 2 تا آدم برای خوشحال بودن انجام بدن. باید درکش کرد. برای درکشم تحمل کردن لازمه، نه خوشحال بودن. آدمای صبور به نتیجه میرسن، نباید گله کرد پسرم. من چی کار کنم؟ فقط خودم میدونم که هر لحظم شده عذاب. هیچ وقت به این چشم ندیدمش. چطوری صبر کنم؟ به این راحتی ها نیست. تلاش برای اینکه رابطه خواهر برادری و به زن و شوهری تغییر بدی راحت نیست. با عوض کردن اسم روابط احساسات عوض نمیشن. من صبر میکنم مامان، اما احساس خوشحالی نه. چای؟ تا برای چی آوردی؟ پازر کجاست؟ نه، خودم نذاشتم بیاره. بشین. دلم میخواست چایی درست کنم. باشه، ولی بازم شرایطت. دکتر گفته بود باید استراحت کنی. کل روزو استراحت میکنم. باید یه چیز مهمی بهتون بگم. بعد از زایمان من دوباره میخوام برم سر کار. نمیتونم همیشه به شما تکیه کنم. بالاخره یه روز باید از اینجا برم. واسه همین بهتره که به کسی تکیه نکنم. میخوای جون منو بگیری؟ نیازی نیست که بخوای از من و عشقم فرار کنی. من دارم با صبا ازدواج میکنم. دیگه مشکلی نیست که اینجا بمونی. ها، نه. چطور میتونم اینجا بمونم؟ شما برام خیلی کارا کردین. همسرتون خوشش نمیاد من اینجا بمونم. نه، نمیتونم بمونم. نه، من نمیخوام تو از اینجا بری. من هیچ مشکلی با اینجا بودنت ندارم، ولی اگر که بری خب خیلی ناراحت میشم. اسمم روت نیست، ولی میتونم که مراقبت باشم. ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझावां कि ना तेरे बाजू लगदा जी. به چی فکر میکنی دخترم؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
عمه راست میگفت مامان. تو دنیا آدمای خوبم هست. کیو داری میگی ها؟ داداش شاهرخ. داداش شاهرخ خیلی خوبه. ولی مامان اون کی میاد؟ دلت براش تنگ شده؟ پس برو بهش زنگ بزن. بهشم بگو که چقدر دلتنگش شدی. بعد ببین زودی میاد پیشه. ببین دیگه بهش نگو داداش. چند بار بهت بگم دیگه نباید اونو داداش صدا کنی. اون داداش تو نیست دخترم. جدا؟ خب پس بهش چی بگم؟ خب فقط شاهرخ. نه خیلی یه جوریه. اولاش عجیب به نظر میاد، ولی وقتی عادت کنی دیگه برات اصلا عجیب نیست. تازه خوشت هم میاد. برو بهش زنگ بزن. راستی حتما هم بهش بگو که دلت براش تنگ شده. باشه عزیزم؟ باشه. برو. ولی مامان اگه زنگ بزنم اون میاد؟ آره حتما میاد. میرم زنگ بزنم. برو عزیزم. مامان سبا مامان وقتی رفتین از وضعیت سبا بهم خبر بدین. معلوم نیست وضعیت سبا چطوری شده. اگه تو هم می اومدی بهتر بود. مامان من نمیخوام زویا را تو این وضعیت تنهاش بذارم. ولی شاهرخ من به نفیسه و کریم چی بگم؟ بگم چرا نیومدی؟ بگین کار داشتم. همین که وقت کنم میام. آخه شاهرخ مامان شما میدونید وضعیت زویا چطوریه. بارداریش خیلی پیچیده است. بودن من اینجا خیلی واجب تره. بعد شما پیش سبا هستین. دایی زندهی هست همه حواسشون بهش هست. باشه بریم. اگه بستریش میکردیم بهتر نبود؟ اگه دیدیم لازمه بستریش میکنیم. فقط یه زخم کوچیکه. نفیسه چند بار بهت بگم اینو تنهاش نذار. تو هم شورشو در آوردی یا کریم؟ من چقدر مراقبش باشم؟ همه یه وقتمو به تر و خوش کردنش دارم میگذرونم. تو میخوای دختره رو ببندم به خودم؟ اگرم ببندمش اعصابش خورد میشه. این بزرگ شده دیگه نمیتونم مراقبش باشم. بزرگ شده ولی خودشم نمیدونه. امتحان سختیه. هیچ چاره‌ای نیست. نفیسه بعضی وقتا دلم میخواد کفر بگم من همه چی دارم. ولی فایدهشون چیه؟ چه فایده؟ چه فایده؟
الان دختر داییتون چطوره؟ خطر رفت شده، ولی هنوز باهوش نیومده. شما خیلی خوبین. مراقب همه هستین. دختر داییتون خیلی خوش شانسه که شما شریک زندگیش میشین. ولی من مثل برادرشم. داداش شاهرخ. زویا تو خونه منی و وقتی تو خونمی مسئولیتی دارم. صبا چی؟ واسه اون مسئولیت ندارین؟ مامان و باباش هستن که مراقبش باشن. تا کی مراقبم هستین؟ شاید کل عمر. ولی من نمیتونم کل عمرم مثل بار روی دوش شما باشم. باشه رو دوش نه، ولی میتونی که کنارم باشی. یا تا خالیه، تو برو اونجا. ولی فکر جای دیگه رفتن نکن. راحت نیست تنها با بچه زندگی کنی. तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.